کارشناسان. سلام و درود بنده رو پذیرا باشید. دکتر پیمان رؤوفی، روانشناس بالینی هستم با برنامه دیگر از سری برنامه‌های با کارشناسان از رسانه آینه در حضور شما عزیزان در جای جای گیتی پهناور. در بنیاد آینه هدف ما آموزش، آگاهی و پیشگیری است. تلاش می‌کنیم با کمک رسانه‌ها، مؤسسات و بنیادهای غیر انتفاعی و شما مردمان خوب بتونیم به این اهداف برسیم. مقوله هنر و هنرمندی همیشه مورد نظر و مورد علاقه بشر بوده. از هنر استفاده شده برای بیان احساسات، برای ارتباط برقرار کردن، برای بسیاری از کمپین ها و فعالیت های مختلف اجتماعی و میبینیم که هنرهای مختلف از نقاشی، مجسمه سازی، فیلم سازی، داستان نویسی، شعر، خطاطی همه در جوامع بشری ریشه داشته و دارند. امروز بسیار مفتخر هستم که در استودیوی آینه همراه من دوست و هنرمند بسیار مهربان و خوبی همراه هستند و دعوت من رو پذیرفتند تا بتونیم با شما عزیزان در مورد خود ایشون، فعالیت هاشون و مسئله هنرشون و نقاشی بیشتر صحبت کنیم. جناب رسول فدوی عزیز، به شما خوش آمد میگم به استودیو آینه. مرسی. با سلام خدمت شما دکتر رؤوفی عزیز و همه بینندگان خوب برنامه‌تون. ممنونم که منو دعوت کردین به برنامه‌تون. مرسی که پذیرفتی دعوت بنده رو. من معمولاً در ابتدای برنامه یک بایوگرافی کوتاهی از مهمان برنامه یا کارشناسی که در برنامه حضور دارن میگم، ولی بایوگرافی شما انقدر طولانی و انقدر با جزئیات مختلف هست که من دوست دارم خودت این کار رو بکنی و در تعریف مسیر زندگی که داشتی تا به اینجا رسیدی و مسائل مختلفی رو که پشت سر گذاشتی و در زمینه هنری هم بسیار بسیار فعال بودی و هستی، این رو خود شما با مخاطبین ما در میون بگذارید. و خیلی جالب هست که یک کتابچه کوچکی از هنرمند ما هستش در اختیار دوستان که اگر دوست داشته باشید به هر حال به نوعی این رو میتونید داشته باشید و ما سعی میکنیم از روی این کتابچه بریم جلو. آقای کارگردان هم تصاویر رو دارن آماده میکنن که بتونیم همینطور که شما از داستان زندگی خودت داری برای ما توضیح میدی بتونیم از نقاشی های خود شما راجع به همین داستان زندگی هم برای دوستانمون به صورت تصویری داشته باشیم. این برنامه بسیار بسیار جالبه و برای خود من بسیار هیجان زده بودم برای اینکه این برنامه رو می‌خواستیم تولید بکنیم که بتونیم در مورد رسول فدوی بیشتر بدونیم. خب به عنوان سوال اول، شما از چه سنی چجوری متوجه شدی که به هنر علاقه داری یا به صورت ویژه نقاشی رو دوست داری و استعدادش رو داری؟ من نقاشی رو از حدود سن 10 سالگی شروع کردم از کانون پرورش فکری کودکان و نوجوانان. اون زمان برادر بزرگ من سعید، ایشون اونجا مربی نقاشی بود و منو با خودش به این کلاس ها می برد و خب کلاس های متفاوتی اونجا بود، خوشنویسی، نقاشی و از اونجایی که خیلی نزدیک به منزل ما بود و من اونجا خب خیلی میرفتم میومدم، شده بود به هر حال تفریحگاه ما، میرفتیم اونجا کتاب میخوندیم، کلاسای مجانی که برای بچه‌ها میذاشتن میرفتم. من تو اون سن با نقاشی آشنا شدم. منتها از همون ابتدا نقاشی برای من یک سرگرمی نبود، بلکه وسیله‌ای شده بود که من احساساتم رو و عواطفم رو ابراز کنم. من 9 سالم بود که انقلاب شد. خب طبیعتاً تو اون سنی که تازه من داشتم با دنیای واقعی آشنا می شدم و همونطور که می دونید خشونت ها و اتفاقاتی که اون دوران افتاد خب تاثیر روحی روانی نه فقط روی همه بچه‌هایی که همسن سال ما بودن به هر حال داشت. اشاره کنم به این قضیه که حتی من یادم
وقتی مدرسه میرفتیم، حتی اون موقع اوایل بعد از انقلاب، خیلی اوقات تقریبا هر هفته یک سری اعدام های عمومی بود و ما رو از مدرسه تعطیل میکردن و میفرستادن که تماشا کنیم. حالا ما خب به هر حال سنمون کم بود، از رو کنجکاوی میرفتیم و واقعا نمیدونستیم که چه تأثیراتی در روح و روان ما خواهد گذاشت این تصاویری رو که میبینیم، و رو من خیلی تأثیر گذاشته بود. روی این حساب نقاشی از همون ابتدا برای من سرگرمی نبود، منتها وسیله‌ای بود که بتونم با این واقعیت خشن به یک شکلی برخورد کنم، یک شکلی بتونم اون فشاری رو که احساس میکردم اینو ابرازش کنم. منتها خب به هر حال اونقدر از تکنیکی خب قوی نبودم، ولی خب به مرور زمان بهتر و بهتر شد. ولی خب تو سن 13-14 سالگی در هر 2 سالش من در یک مسابقه بین المللی شرکت کرده بودم که در کره جنوبی بود، در سئول بود، و اونجا مقام آوردم کار نقاشی من. و درست بلافاصله در سال بعدش در ایران یک جشنواره بود و جشنواره فجر بود اون زمان، و اونجا هم باز من مقام آوردم، نقاشی برنده شد. و این 2 تا اتفاقی که افتاد تقریبا مسیر زندگیمو مشخص کرد. یعنی اونجا بود که احساس کردم نه، من میتونم این کارو بکنم و خیلی علاقه‌مندم. خب ابتدا حالا اونقدر این علاقه به اون شدتش نبود، بیشتر خب لذت می‌بردیم، خب دیگران تعریف می‌کردن از کارت، خب احساس خوبی داشت. و کم کم بعد بیشتر که من تونستم که کارم در واقع بازتابی از احساساتم باشه، بیشتر خو گرفتم با نقاشی و دیگه مسیر زندگیمو و هیچ وقتم رهاش نکردم. همیشه نقاشی برای من در واقع شد یک هنر درمانی و یه چیزی بود که حالم رو بهتر میکرد، و برای همین من هیچ وقت نقاشی رو رها نکردم. از همون دوران کودکی ادامه دادم به کارم. جالب همین اتفاقا کتابچه‌ای رو که اشاره بهش کردید، این در واقع یک ویژوال دایری هست، یک داستان زندگی من به روایت تصویر هست که من اینو از زمان انقلاب شروع کردم به تصویر کشیدن، اتفاقاتی که انقلاب بعد از جنگ و بعد به همین شکل ادامه پیدا کرد که من به هر حال با فشارهایی که بعد از انقلاب بود روی هنرمندان مخصوصاً که منجر به ترک من از ایران شد. حالا رسول جان، حتما حالا نگاهی خواهیم انداخت به داخل این کتابچه و اون خاطرات شما. یه سوالی که برای من هست اینه که آیا شما آموزش دیدی کار نقاشی رو؟ آیا برادر بزرگتر شما یا مدرسینی در کانون آموزش دادن به شما؟ لازمه که اگر کسی هم الان این صحبت رو میشنوه و حس میکنه که این حس درونی رو داره و میخواد کار هنری بکنه، باید آموزش ببینه یا اینکه خودش از اون تکنیک هایی که خودش به کار میبره استفاده میکنه؟ برای شما چطور بود؟ خب هنرمندا معمولا به 2 شکل وارد هنر میشن. حالا بعضیاشون سلف تاتن، خودشون با همون شکل تجربه میکنن و یاد میگیرن، و بعضی هم به صورت اکادمیک تحصیلات هنری رو شروع میکنن و بعد وارد هنر. بعضی ها هم هر دو، مثل من. برای من تقریبا هر دو بود، یعنی هم تحصیلات هنری من در ایران داشتم، آموزش دیدم، و هم اینکه خب یه دورانی به صورت تجربی خودم رو بهتر کردم، کارم رو بهتر کردم، که در نهایت بالاخره اینجا که اومدم وارد دانشگاه هنر شدم، دانشگاه هنرهای زیبا، و تونستم که مدرک فوق لیسانسم رو در زمینه طراحی و نقاشی از آکادمی هنر در سان فرانسیسکو بگیرم. ولی من خودم شخصا توصیه میکنم و تشویق میکنم کسانی که علاقمند به هنر هستند
تحصیلات آکادمیک خیلی خوبه، میتونه کمک کنه و میتونه این راه رو خیلی سریعتر بهش برسن. خب وقتی شما تجربی کاری رو میکنید زمان میبره تا خیلی چیزا رو یاد بگیرید، چون دارید تجربه میکنید و بعضی اوقات محدود میشید فقط به تجربیات خودتون. ولی وقتی شما به صورت اکادمیک هنر رو یاد میگیرید، در واقع این سرعت خیلی بیشتر، خیلی سریعتر تجربه میکنید. خیلی چیزایی که شاید اصلا به طور شخصی شاید مثلا علاقه بهش نداشته باشید ولی تجربه میکنید، یعنی از تجربیات دیگران استفاده میکنید، خیلی سریعتر این راه رو میرید. من همیشه توصیه میکنم اگر کسایی که علاقه مندن، اگر توانش هست، اگر موقعیتش هست، خب تحصیلات آکادمیک میتونه خیلی کمک کنه. من خودم واقعا بهترین دوران من دورانی بود که در آکادمیک بودم و خیلی چیزها یاد گرفتم. من اینکه دورانی که خودم رو به صورت تجربی داشتم یاد میگرفتم، یه سری علم هنر رو به اون شکلی که باید و شاید نمیدونستم، یا شاید حالت انتیوشن، یعنی اون حس رو داشتم ولی اون که چرا بعضی از اتفاقات میفته و چطور اینو خلق کنی رو خب خیلی قوی تر شدم بعد از دانشگاه. خب خیلی قوی تر شدم، اما لزوما نیست. بعضی ها این استعداد درشون هست، خیلی سریعتر میتونن یاد بگیرن. بعضی ها خب میگن ممکنه چه میگن اون استعداد ذاتی رو نشناسن ولی میتونن به طور اکتسابی میتونن یاد بگیرن، یعنی چیزی علمیه، تکنیک رو میشه یاد گرفت. جناب رائوفی، من همیشه به شاگردم میگم بهتون میتونم من تکنیک رو یاد بدم، من شما رو میتونم نقاش کنم، میتونید نقاشی بکنید، اما هنرمند بودن از درون باید یه چیز دیگه است، یه چیزی که خودشون باید پیدا کنن، بیاد بجوشه. آره، اونو نمیشه آموزش داد، اون یه چیزیه که باید در وجودت باشه. ولی خب طبیعتا معمولا در وجود همه هست. از روانشناسی بعضی میگن که ما وقتی بچه هستیم، در سن کم هستیم، خیلی کریتیو تر هستیم، آفرینشمون خیلی قوی تره، خیلی بهتره و کم میشه هرچی که میریم به سن بزرگسالی. اینه که ما اکثرمون داریم اینو. حالا ممکنه متفاوت باشه، برای یک کسی ممکنه ویژوال باشه، نقاشی باشه، برای یک کسی ممکنه موسیقی باشه، برای یک کسی یه چیز دیگه. ولی اکثر ماها این خلاقیت و این استعداد در ما هست، فقط باید شکوفاش کنیم. بحث هنر رو که شما میفرمایید، خب بحث هنر رو ما تو خیلی چیزا میشنویم. فرض کنید هنر زندگی کردن، هنر رابطه سالم داشتن، اینها حقیقتاً به یه فوتوفنایی برمیگرده که انسان میتونه از احساسات درونی خودش استفاده بکنه، از سواد و علم و دانش استفاده بکنه و بتونه یه پکیج کاملی رو در زندگی به کار ببره در قسمت‌های مختلفی که داره. و این هنر و هنرمندی بیشتر از اون خلاقیته میاد، از اون کریتیویتی و خلاقیتی میاد که انسان بتونه از خلاقیت‌های خودش به خوبی استفاده بکنه و خب احتیاج هست که ما در قسمت‌های مختلف زندگیمون از اون خلاقیت‌ها استفاده کنیم. حتی یک تحقیقی نگاه کرده بود به رشته وکالت و دیدن که وکلا، کسانی که کارهای حقوقی میکنن، اون شاخصه یا ایندکس کریتیویتی و خلاقیت درشون بسیار بالاست. و خب یه وکیل باید به مسائل مختلفی نگاه بکنه، کیس های مختلفی رو جمع آوری بکنه و بعد بتونه اون آرگومنت و استدلال خودش رو شکل بده با اون خلاقیت. پس ببینیم یه هنری در کارهای مختلف میتونه وجود داشته باشه که فرد رو بتونه موفق بکنه. شما به غیر از نقاشی شاخه یا رشته هنری دیگری رو هم تجربه کردی؟ بله، من خب جوان‌تر که بودم انجام خوشنویسم میرفتم و خوشنویسی میکردم، کار گرافیک میکردم، مجسمه سازی همچنان بعضی وقت انجام میدم.
کار طراحی صحنه و اجراش رو انجام میدم. میدادم خب بیشتر، ولی الان یه مقدار کمتر شد. معمولا وقتی شما جوونی و کار هنری دوست داری که از هر رشته هنری بالاخره یه دستی داشته باشی، یه بقول من یه تجربه‌ای کرده باشی. ولی هر چی که بعد سنت بالاتر میره یه مقدار قضیه عوض میشه. ما اینجا این اصطلاح رو داریم، میگن jack of all trade master of none. منتها وقتی سنت بالاتر میره ترجیح میدی که در یک رشته حرفه‌ای تر باشی تا اینکه خیلی کارا رو بلد باشی ولی هیچ کدومو به طور حرفه‌ای و عالی نتونی انجام بدی. رو مثلا من یواش یواش هرچی که سنم بالاتر رفت خیلی از این فعالیت‌های هنری رو هی کم کردم و خیلی بیشتر به طور خیلی تاکید بیشتری کردم رو نقاشی و طراحی و این سالهای گذشته دیگه بیشتر و گاهگداری کار مجسمه سازی میکنم. واقعیتش خودم رو مجسمه ساز نمیدونم، ولی شما اگه طراحیت خوب باشه خب خیلی از کارها رو میتونید انجام بدید. خیلی از رشته های دیگر که مربوط میشه به هم رو میتونید انجام بدید. ولی خب بیشتر الان تمرکزم رو کار طراحی و نقاشی. بسیار عالی. خب ما چون وقت کمی داریم تا تنفس وارد بحث کلی‌تری نمیخوام بشم، یه سوالی که برام هست اینه که به نظر شما کار هنری یک کار ویژه یک فرهنگه و در اون فرهنگ معنا پیدا میکنه، یا کار هنری میتونه جهان شمول باشه، یونیورسال باشه؟ اتفاقا سوال خیلی خوبیه و ما بیشتر روی این سوال حالا در بعد از بریکی که داریم صحبت میکنیم. هر دوش میتونه باشه. من همیشه شخصا سعی کردم که کارهام بیشتر یونیورسال باشه، برای اینکه خب بتونم با مخاطبین بیشتری در ارتباط باشم یا مخاطبین بیشتری بتونن با کارهای من ارتباط برقرار کنن و اون تجربه‌ای رو که من یا اون حسی رو که من میخوام بتونم با مخاطبین بیشتری شریک بشم. وقتی شما کارتون به نحوی فرهنگی میشه یا یک آیدنتی خاصی یا یک هویت فرهنگی یا ملی میگیره، طبیعتاً یک مقدار مخاطبینتون رو محدود میکنه. نه از اینکه نتونن تجربه کنن، ممکنه کار رو ببینن و لذت هم ببرن، ولی ارتباط عمیقی باش برقرار نکنن. دقیقاً. چون من روی این قضیه اتفاقا من می‌خواستم، شما وقتی یک کار هنری رو میبینید معمولا غالبا، یعنی نه لزوما ولی غالبا دو بعد داره. یک بعد ظاهری این اثر هست که حالا طبیعت یا انسان یا هر چی هست، کار رنگ پردازیش، به هر حال کمپوزیسیون جالبش یا کنتراست بالاش، اینا اولین چیزی که شما در یک اثر هنری میبینید و توجه شما رو جلب میکنه. منتها مخاطب اگر بخواد که یه مقدار عمیق‌تر و احساسی‌تر با اون اثر هنری ارتباط برقرار کنه، باید به خودش این اجازه رو بده که از این سطح یه مقدار عمیق‌تر بره و مقصود و معنا و محتوای کار رو بگیره. محتوای کار بعد دوم یک معمولا نه لزوما ولی غالبا بعد عمیق‌تری از یک کار هنری هست. اونجاست که هنرمند دوست داره که کارش با مخاطبین بیشتری بتونه این تجربه رو ارتباط برقرار کنه. روی حساب میتونه هر دو باشه. گاهی شما همدن این کارش، گاهی شما میخوای از یک فرهنگ، یک جامعه یا یک مشکلی که مربوط به یک جامعه میشه صحبت کنی یا اون احساست رو بیان کنی و میخوای اون احساس یا رو پیامی رو جهانیان پیامی رو برسونی. چرا؟ بله هست. بعضی وقت عمدی شما این کارو میکنی که میخوای یه پیامی رو برسونی. مثلا اتفاقاتی که اخیراً در ایران میفته، خب هنرمندا تحت تاثیر این اتفاقات هستن و کارهایی رو انجام میدن و این باعث میشه که بتونن ارتباط برقرار کنن و این پیام رو برسونن به قول من غیر از حالا ایرانی ها.
میتونه باشه اگر که مقصود نقاشون باشه، ولی خب هر چقدر که این یونیورسال باشه طبیعتاً مخاطبین بیشتری میتونن به طور شخصی با این کار نه فقط پیام رو بگیرن بلکه خودشون رو ایدنتیفای کنن، خودشون رو ببینن در اون اثر هنری و این خب خیلی قوی تره، خیلی عمیق‌تر و احساسی‌تر برخورد کردن با یه اثر هنری است. بسیار هم عالی، ممنون از رسول فدوی عزیز. دوستان ما در این قسمت میریم یک تنفس کوتاهی داریم، اما وقتی برگشتیم نگاهی میاندازیم به داخل این کتابچه. با ما باشید. شما به آینه نگاه میکنید. برمیگردیم خدمت شما عزیزان. دکتر پیمان رؤوفی روانشناس بالینی هستم. در نیمه دوم برنامه امروز با کارشناسان در استودیو همراه من رسول فدوی، هنرمند و نقاش برجسته‌ای هستند که در نیمه اول برنامه از نحوه آغاز به کارشون در دوران خردسالی صحبت کردند و در پایان نیمه اول هم یک نگاهی کردیم به اینکه آیا هنر قراره که ویژه یک فرهنگ باشه یا یک قدرت جهان شمولی داره که در فرهنگ‌های مختلف قابل ادراک و بررسی است. اما همونطور که بهتون قول دادم در این نیمه دوم برنامه نگاهی میندازیم به تجربیات زندگی و اتفاقاتی که در زندگی این هنرمند افتاده تا به امروز و بسیار بسیار زیبا ایشون یک کتابچه‌ای رو از زندگی خودش تهیه کرده که یک شاید دفترچه خاطراتی هست یا یک بایوگرافی و زندگی نامه‌ای هست که خود او تمامی تصاویر رو تصویرگری کرده است. خب با کمک آقای کارگردان ما نگاهی به درون این خواهیم انداخت. بفرمایید، ما سراپا گوش هستیم. بله، این کتابچه و این دفترچه خاطرات تصویری من از 3 بخش تشکیل میشه. قسمت اول این کتاب مربوط میشه به دورانی که در ایران بودم، سختی هایی که اونجا کشیدم، اتفاقاتی که در ایران افتاد از زمان انقلاب و جنگ و بعد از اون که نهایتا منجر به ترک من از ایران شد. قسمت دوم این تصاویر مربوط میشه به مهاجرت، دوران مهاجرت من که تقریبا چیزی حدود 14 سال طول کشید و بعد قسمت سومش بیشتر در ارتباط بعد از این که من نهایتاً به آمریکا اومدم و خب درسته شاید یه سری از مشکلاتم حل شد ولی خب باز هم با مسائلی مثل دوری از خانواده و یک مقدار خب مشکلاتی که هر مهاجری طبیعتاً تجربه میکنه و به هر کشوری که میره به عنوان مهمان میپذیرنش باش برخورد میکنه. این کتابچه از زمان در واقع نقاشی ها از زمان انقلاب 57 شروع میشه. همونطور که قسمت اول اشاره کردم اون دوران خب خیلی تأثیر روحی روانی رو من داشت. من کلا خب یه زندگی خیلی دراماتیکی داشتم. حالا بعضیا میگن تراماتیک برای اینکه واقعا بعضی از اون چیزهایی رو که ما در دوران کودکی دیدم واقعا تراما بود، مثل همون شاهد صحنه‌های اعدام واقعا در میدان شهر بودن. واقعا یک همچین اتفاقاتی. حالا خیلی من اشاره نمی کنم به همه چیز به خاطر اینکه نمیخوام ذهن بینندگان رو آزار بدم، ولی خب یه همچین تجربیاتی من داشتم و از زمان انقلاب شروع کردم این رو به تصویر کشیدن و بعد خب بلافاصله جنگ شد پشت سرش و خب مسائل مختلف اتفاقاتی که در دوران جنگ می افتاد یا
به قول معروف تجربیاتی که من خودم کردم در زمانهای فرض کن بمباران هایی که اتفاق می افتاد در ایران و خب اینا همه حتی اون صحنه اگر برگردیم به اون صحنه بمباران ها اون واقعا من به عنوان خب سنم کم بود ولی حس رو میکنی میفهمی چه اتفاقی داره میفته. ما بعضی اوقات در شبایی که بمباران میشد خب جای پناهگاهی نداشتیم، میرفتیم زیر پله خونه یا هر جایی که ممکن بود احساس میکردیم یه مقدار امن‌تر میموندیم و این صدای انفجار هی نزدیک و نزدیکتر میشد. توی این نقاشی که اینجا الان بر روی صفحه هست فکر میکنم این همون بحث بمباران باشه چون یه هواپیمایی هم توی آسمون دیده میشه و ظاهراً بمبارانی کرده و تمام وحشت رو میشه در چهره این کودکی که این جلو ایستاده دید. این واقعا این اتفاق افتاد. من حتی یادمه که در یک روز در مدرسه بودیم و یک هواپیما رو دیدیم که داره به شدت و با سرعت میاد سمت ما و انقدر ارتفاعش کم بود که به جرئت میگم من میتونستم کاملا حتی خلبان رو ببینم و این یه راکتی رو به هر حال سمت ما فرستاد و من فکر کردم که اونجا دیگه کارمون تمومه و پریدیم رو زمین. خوشبختانه پشت سر دیوار مدرسه‌مون یک رودخونه بود و این کنار رودخونه گل زمین اینقدر نرم بود که این راکت منفجر نشد. یعنی من احساس می‌کردم که دیگه تمومه، کار تمومه و این همون لحظه‌ایه که به هر صورت که زندگی تموم میشه و بعد منفجر نشد و احساس کردم که نه، مثل که قراره که ما زنده بمونیم و زندگی کنیم. منتها من سالها همچنان این کابوس رو در خواب می‌دیدم تا زمانی که من این تصاویر رو به تصویر کشیدم که دیگه این اون قسمت هنردرمانی بود که تونستی یه مقداری این تراما رو پردازش بکنی و بتونی در ذهن خودت به یه نتیجه‌ای برسی. بله دقیقاً به همین شکله. بعد از اینکه خب حالا جنگ همچنان که جنگ ادامه داشت در اوایل بعد از انقلاب فشارها خب خیلی بیشتر شد روی هنرمندان یا روشنفکران که به هر شکل مخالف ایدئولوژی حکومت جدید بودن به هر صورت و خب من هم موقع تازه فعالیت هنری بیشتر میشد و هنر خب خیلی محدود شد و بعد از انقلاب بعضی از رشته‌های هنری مثل مجسمه سازی اصلا حرام میدونستن. اصلا منع شده بود. ممنوع بود. نقاشی هم کلا محدود میشد به طبیعت و یا مسائل انقلابی به هر موضوعی که به یک شکلی هماهنگ و در اون مسیر ایدئولوژی حکومت بود ولی به غیر از اون همه چیز به هر صورت محدود شده بود و منم خب طبیعتا نقاشی برای من یک وسیله بود که احساسات خودم رو بیان کنم و طبیعتا در مسیر اون جریانات نبود و همیشه به مشکل برمیخوردیم و فشارها بیشتر و بیشتر میشد. بارها من به حد مرگ کتک خوردم به خاطر هنر، به زندان رفتم و که اینا در نهایت منجر به این شد که من به این نتیجه رسیدم که نه، من نمیتونم اگر که بخوام به عنوان یک هنرمند زندگی کنم باید یک فضای آزار و بازی رو پیدا کنم و اونجا بود که به فکر مهاجرت افتادم. البته خب فکر مهاجرت از ابتدا در ذهن من بود چون برادر من در اروپا زندگی میکرد و خب مشوق من بود، معلم من بود و دائم بر من از اتفاقات و فعالیت‌های هنریش میفرستاد و من همیشه در ذهنم این بود که یک همچین تجربه‌ای رو داشته باشم که نهایتاً منجر شد به ترک من از ایران. منتها اون آغاز یک سفری بود که تقریباً 14 سال به طول انجامید تا من به آمریکا رسیدم. در ابتدا من به اروپا رفتم و متاسفانه بعد این مدت کوتاهی که در اروپا بودم به این نتیجه رسیدیم که امکان اقامت در اونجا وجود نداره و من دوستی داشتم در تایلند
که به پیشنهاد اون رفتم تایلند به امیدی که بتونم از اونجا راهی پیدا کنم و به یک کشور دیگه برم و بتونم اقامت بگیرم که متاسفانه اون اتفاق نیفتاد و من توی تایلند ماندگار شدم و خب ابتدا اونجا خیلی سخت بود ولی یواش یواش خب به هر حال استودیومو دایر کردم، شروع کردم به کار هنری. بعد تو همون دوران بود که من در اولین درخواستم به سازمان ملل مردود شد، ولی بعد از چند سال دوباره تقاضا دادم و به عنوان پناهنده پذیرفته شدم و اونجا بود که من با سازمان ملل هم فعالیت داشتم به طور داوطلبانه. مدیر برنامه هاشون بودم. تقریبا سالانه برای روز جهانی پناهنده ها ما همیشه برنامه هایی داشتیم و من اینا رو برنامه‌ریزی می‌کردم که هم جامعه اونجا رو، مخصوصا جامعه خارجی، کسایی که به قول معروف تایلندی نبودن، خارجی هایی که در بانکوک زندگی می‌کردن، هم اینکه بتونیم این مسائل مشکلات رو بیشتر آشنا کنیم و هم بتونیم کمک‌هایی رو برای پناهنده ها فراهم کنیم. اونجا بود که من خب خیلی هم با پناهنده ها کار میکردم، هم به زندان ها میرفتم، به زندانیان سر میزدیم و هر چی که در توانمون بود اون خدماتی رو که میتونستیم بهشون میرسوندیم. و نهایتاً من وقتی اعتبار پاسپورتم داشت تمام میشد، به این نتیجه رسیدم که نمیتونم در تایلند بمونم و باید به فکر مهاجرت به کشوری باشم که بتونم اونجا یک وضعیت قانونی و اقامت قانونی داشته باشم. اونجا بود که به هر حال منتها از زمانی که من پذیرفته شدم به عنوان پناهنده تا زمانی که فرستاده شدم تقریبا 5 سال طول کشید و در طول این 5 سال من یادم هر روز صبح تا ساعت اداری همیشه اشتیاق داشتم، خیلی خوشحال بودم، خیلی امیدوار بودم که به ما بگن کی و کجا میری. ولی خب بعد از ظهر که غروب که میرسید و آفیس ادارات تعطیل میشد، این امید من به یأس تعطیل میشد و خبری نبود و من تو این شرایط تقریبا 5 سال زندگی کردم که برای زندگیم واقعا نمیتونستم هیچ حرکتی بکنم. من که هر کاری میخواستم بکنم میگفتم که شاید فردا تماس بگیرن، شاید فردا روز رفتن باشه. وقتی آدم نمیدونه کی انتظار به سر میرسه، بس انتظار میتونه خیلی ناراحت کننده باشه، خیلی سخت باشه. دیگه به هر حال از اونجا نهایتاً من در سال 2009 دسامبر بعد از 14 سال در تایلند به آمریکا اومدم و تو تایلند هم خب تجربیات خیلی سختی داشتم. من اینکه سالهای اولی که در تایلند شروع کردم زندگیمو بسازم، با اینکه حتی وضعیت خیلی قانونی اون چنانی نشون بر که البته اون موقع هنوز خیلی شانس آوردم من در واقع. حتی روزهایی بود که ما غذا برای خوردن نداشتیم. من و یکی از دوستان من که با هم بودیم و من خیلی شانس آوردم که تو اون بدترین شرایط که واقعا دیگه داشتم احساس می‌کردم که چاره‌ای نیست، باید برگشت به ایران، تونستم یک کاری بگیرم در یک مؤسسه‌ای به عنوان گرافیست. بازم اینجا هنر به دادم رسید و خب یه مقدار وضعیتم بهتر شده بود، ولی به هر حال اون دوران سختی که شما هنوز وضعیتت معلوم نیست، که چون تایلند که به هر حال عهدنامه ژنو رو امضا نکرده بود و هیچ تعهدی در قبال پناهنده ها نداشت و به همین دلیل حضور پناهنده ها در تایلند تقریبا غیر قانونی بود و حتی وقتی شما که میخواید فرستاده بشی به یک کشور مهمان که شما رو به عنوان پناهنده میپذیرن، شما ابتدا باید برید زندان و به خاطر اینکه حضورت در اونجا به طور غیر قانونی بود
و بعد میرفتی دادگاه و از به قول معروف اون خسارتی رو که اون روزهایی که به عنوان غیرقانونی اونجا بودی بپردازی تا بعد بتونی بری به کشور میزبان بفرستن. آقای کارگردان، یک تصویری از یک زندانی هست که زندانیان زیادی داخلش هستن. من تصورم اینه که این یک تصویری است از اون زندانی که الان دارید میفرمایید که تعداد زیادی از زندانیان بر روی کف زمین. بله این دقیقا همون. البته خب شاید شرایط مقدار بدتر از همین بود، ولی دقیقا همینه. یک سالونی ما تقریبا خیلی هم بزرگ نبود، شاید صدها نفر تو اون فضای کوچیک کنار هم دیگه میخوابیدن و واقعا اصلا تایلند که خب میدونید کشور بسیار گرمسیری هست و تمام این خروجی هایی که حالا پنجره هایی که اون بالا بود سالها بود که به هر حال تمیز نشده بود، هیچ هوایی نمی اومد، هوای تازه و حالا چیزی نمی اومد و تو اون شرایط گرم و اینا ما مجبور بودیم کنار هم دیگه بخوابیم که معلوم نبود که کی هست بغلت، اون شخصی که کنارت هست چه جرمی مرتکب شده. و حالا بدشانسی من بود زمانی که من رفتم اونجا یک کسی از زندان فرار کرده بود و آبها رو قطع کرده بودن و شما فکر کنید تو همچین جایی که تقریبا 4 تا 5 تا دستشویی داشت که در و دیوار هم نداشت و آب هم نبود و این غذا رو که می‌خوردن به هر حال نمی‌تونستن تمیز کنن، یک وضع فوق‌العاده ناراحت کننده و غیر قابل تحملی بود واقعا. به هر حال ولی دیگه چاره. فرمودید که آمدید به آمریکا و زندگی رو در آمریکا تونستی شروع بکنی. برای بار سوم من زندگیم رو باز در آمریکا از نو شروع کردم. خب طبیعتاً اینجا هم مشکلات خاص خودش رو داشت و راحت نبود. حالا چند تا مسئله، خب شما دوری از عزیزان، خانواده یه طرف قضیه بود و پا گرفتن در اینجا و شروع به کار کردن خب یک بحث دیگه ای بود و در بسیار از مواقع شما بعضی اوقات برخوردهای نجات پرستانه رو میدیدی و ناراحت کننده بود. و اینم بگم که من 2 ماه بعد از اومدن من تصویری هست در اونجا که من تو بیمارستان هستم، 2 ماه بعد از رسیدن من به آمریکا در روز والنتاین، روز روشن ظهر والنتاین بود، من داشتم میرفتم سر کار و اون زمان هنوز وسیله نقلیه نداشتم، باید از وسیله نقلیه عمومی استفاده میکردم. در ایستگاه اتوبوس بودم که یک ماشینی منو میزنه و تقریبا جمجمه سرم میشکنه و صدمه خیلی شدیدی میبینم در اون تصادف. من خب یه مقدار به هر حال پول جمع کرده بودم که بتونم زندگیم رو اینجا شروع کنم، منتها تمام اون پولی که جمع کرده بودم هزینه اون دورانی شد که نمیتونستم کار کنم و فقط هزینه بیمارستان من چیزی بود $53,000 شده بود و ماها طول کشید که دوباره در اون موقع که احساس کردم دیگه زندگی همه چی داره خوب میشه، دیگه رسیدیم به اون نقطه‌ای که میخواستیم برسیم، این اتفاق باز افتاد که آدم بعضی وقت همیشه از خودش میپرسه که چرا این کی تموم میشه این مشکلات. یه بار خب از ایران، مشکلات ایران، درگیری ها، زندان، فرار از ایران، تایلند، مشکلات اونجا، پا گرفتن اونجا، 14 سال در واقع تو این ترانزیت بودن، نمیدونی آینده چیه، چی میخواد بشه و نهایتا میرسی به اینجا که فکر میکنی دیگه همه چی خوب شده، باز اینجا هم یه موانعی سر راه قرار میگیره و باید با اونها هم جنگید. و بعد یه تصویر خیلی جالب دیگری اینجا توی کتاب هست که مربوط به سان فرانسیسکو است و یک خیابون بسیار معروفی است در سان فرانسیسکو که این برمیگرده به زمانی که شما
رفتی به دنبال کردن پشن خودت و رفتی به آکادمی هنر دانشگاه سان فرانسیسکو. واقعا اون دوران یکی از بهترین دوران زندگی من بود، به خاطر اینکه بالاخره من چون این آرزوی همیشه من بود که بتونم این تصویری که الان بر روی صفحه هست، حالا اونچه که من دارم میبینم یه سربالایی های تندی است، 3 سربالایی تنده که من اینجا دارم میبینم و یک نور بسیار بسیار قوی، محکم و جالب که همون امید آینده و روشن و آینده روشنی است که در پس این سربالایی های تند میشه در این تصویر دید و چقدر شما این رو زیبا اینجا تصویر کردی. اون دوران واقعا بهترین دوران زندگی بود، چون من همیشه آرزوی من این بود که در یک فضای آزاد بتونم این فرصت رو داشته باشم که تحصیل کنم، در واقع بتونم نقاشی رو واقعا چون تو ایران تحصیلات داشتم ولی خب آزاد نبود، یعنی خیلی چیزها رو واقعا نمیشد، مخصوصا مثلا فرض کن طراحی از مدل زنده همچنین حداقل به شکل برهنه‌اش که اصلا امکان پذیر نبود، یا خیلی چیزای دیگه، یا به هر صورت تجربیات ایران خیلی متفاوت با اینجاست، یه فضای آزاد و اون دوران واقعا بهترین دوران زندگی من بود که من دوباره بعد از این همه تجربیات خودم رو به شکلی که دانش آموز دیدم، خودم رو به شکلی هنوز I'm a student. یعنی اونجا بود که تونستم اتفاقا خیلی تأثیر خیلی قوی رو کار من داشت. چون ما به پایان برنامه رسیدیم، دلم میخواد که با آخرین تصویری که اینجا هست تمام بکنیم و تصویری هست، تعدادی عکس شما اونجا داری و یکی رو بلند کردی و داری اسپسیفیکلی به صورت ویژه نگاهش میکنی. این رو میتونی برای ما توضیح بدی؟ بله، این عکس‌ها اگر نگاه بکنید عکس‌های سیاه‌سفید هست و عکس‌های قهوه‌ای که بعداً اومده بود، این طول زمان رو نشون میده. درسته. و تمام اون عکسایی که میبینید عکس‌های خانوادگی هست، از خواهرام، برادرم، دوستام، دوران کودکیم، خاطراتم و در نهایت عکسی که تو دست من هست عکس مادرمه که متاسفانه آرزوی مادرم قبل از اینکه این دنیا رو ترک بکنه این بود که یک بار دیگه منو ببینه و هر موقع که تلفنی با هم صحبت میکردیم خیلی از این قضیه ناراحت بود که شاید این فرصت رو پیدا نکنه و متاسفانه همینطور هم شد و نتونستیم همدیگه رو یک بار دیگه ببینیم. روی این حساب اون تصویر آخرین تصویری بود که من از مادرم در ذهنم داشتم، علیرغم همه اونها، چون بقیه اونها رو این امکان هست و شد که بعدها ببینم، ولی به هر صورت مادرم دیگه از دست دادم. برای همین این تصویر اون غم و اندوهی که آدم در مهاجرت حس میکنه، دوری از عزیزان در غربت، حالا برای کسایی که میتونن برن و بیان شاید اونقدر نباشه، ولی برای بعضی از ماها که امکان برگشتمون وجود نداره در یک آرزوست. و در تمام این دوران، چه دوران کودکی، سختی هایی که اون اتفاقاتی که اون دوران کودکی افتاد از زمان انقلاب، جنگ و بعد دوران حالا نوجوانیمون، درگیری ها، زندان، کتک خوردن ها فقط به خاطر هنر یا چیزایی دیگه، به صورت آزادی های خیلی ساده، چیزای خیلی ساده که دوران ما اینجوری بود، شاید بلند کردن مو یا پوشیدن اینا رو دارن آستین کوتاه یا مثلا این چیزای خیلی معمولی. و بعد مهاجرت من از ایران 14 سال به شکل نامعلومی توی کشوری که کسی رو نمیشناسی، زبانش رو بلد نیستی. و مثلا یادم نمیره اون زمانی که واقعا هیچ پولی نداشتیم، فکر کنم ما توی کشور غریب نه هیچ کسی رو میشناسیم، نه زبانشون رو بلدیم، تنها و تنها. و بعد حتی که آمریکا اومدم، در تمام این مدت
هنر همیشه حضور داشت تو زندگی من. ازش کمک گرفتی و بهره گرفتی. و من به جرئت دارم میگم اینو، من اگر من نقاش نبودم من دچار افسردگی شدیدی میشدم. و تنها دلیلی که احساس میکنم که یه مقدار آزادم از این تجربیات سختی که داشتم و رها شدم به خاطر هنردرمانی. بسیار عالی. ممنون از شما رسول فدوی عزیز. دوستان به شما این مژده رو میدم که ما با هنرمندمون آقای فدوی عزیز برنامه دیگری رو هم خواهیم داشت. حتما به اون برنامه هم توجه بکنید. سپاسگزار شما هستم که به برنامه با کارشناسان لطف دارید. تا درودی دیگر، بدرود. با کارشناسان